درود آبجیا داداشیا، عشق داداش، عشق آبجی. تو باید انقدر قوی باشی تو مراحل زندگی، انقدر قوی باشی که چی به اون جایگاهی که میخوای برسی. چرا؟ چون همیشه هوا طوفانی نیست، بالاخره بارون بند میاد، بالاخره هوا صاف میشه و جایی که میخوای، اون مسیری که میخوای بری، به مقصد میرسی. پس هر وقت تو زندگیت به هر چالشی خوردی، ناراحت نباش، چون بالای هوامونو داره. باید انقدر خودتو قوی کنی از لحاظ روح و روانی با اون آرامشه برسی. غیر از این باشه زندگی همیشه واسه طوفانیه. پس سعی کن تو اون آرامش قرار بگیری و مسیر تو بری. شک نکن به اون جایی که میخوای میرسی.